خوبی؟ آره ما معلومه مخلوطا حالا یه چیز دستی بنویسم این بدوز میشانیتش میدی خیلی بازن یه چند تا دانش آموزی هست داخل کوه زندگی کنه اشایره برای ما ضروری هم درس شو بی هم شاید و خانواده دوره پیدا چیز که شده اونو آخرین روز که باید پیش خونو بمونه مغازه که بسته بشه دفتر روز این مغازه بازه صاحب 5 تا بیاد حالا اینو یه سل برج بود 4 تا یه 4 تا کتاب داستان خونه بودی نه؟ دوری داستان؟ دانش آموز بزرگی نه اینو یه بچه سما خوب یه 4 تا هم داد علیات که اینجا بید
هست. دفتر و دو تا مداد ایسان سیختون حالا بینش میرون دو تا دفتر دو تا مداد بینش میرون واسه مداده نه آنجوشن هم یا آوردم بیستم آوردم بیا برم بلش من بیارم زشت اینو بگی بکش من بکشم باشه Força meio. Bata, onde é a voz com ele? شاه بیشتر شو داره زنبور کن هم از زیر نسلشو کن چیزیشو نگو هنچه اجازه توده دیرم او کنه تای زنبورت چو زنبورت تشتن او بومبی میرن یه وقت یواش چه نزنی اجی داخل تو گفتین خواهی ای خیم بیم ده ولی تجربه خوبی بوسید که با شاعر واقعی تعامل داشته بود بینام یواش خب با ازوف چفش کونوردی سه زفت هم سیخم هم سیخا بسیم دو بگی
یا الله. سلام علیکم. سلام. خوبی شده؟ خوبی؟ سلامتی؟ سلامت. ممنون. سلامت. خوبی؟ ممنون. ما معلمم. ما گفتن بیایم دانش آموز ببینیم چه درسی یادش بمون. داشتیم بشنیم. بفرما ببشید. دیگه وقتی دیگه. رمو خیلی دیره بود. خود سلامت. بده. رش دیگه ما خسته کنم سر بودوی کارم آتزای چلا سنی تو؟ سوم رفت سی سوم یا خبره 30 سال ما تا ذره او بخین رش شروع کنیم به درس بیر بشین تو بیر بشین Daar hoe aan zou doen, nee, moet je wel voor ona bezig. Direct nader. کسی آدرسی نداده یا؟ نه دیروز فرمودی اینا دانش آموز گردیده که از درس عقب رفت حالا دو تایم یه شب با او شما بردی یه چند روز دهی آموزه‌های که نداره نورده شه داخل شونشان یه چیز هم درس بیان دست در نکنه یعنی الان این رو خب پناز زندگی کنیم؟ خب این بچیدی نکنه میره تن بوده چرده اشایه همه شده کاری چرده زیان سسی بی عاشق رو بیا سنیسه ده من فلاق مثلا گانی کنم باز زندگی کنم ایسی که بچه میخوام نه ده بخوام بیام حق میچه بیام بچه ما بینم گفتاری نیسته یه چیشه میشه جریره از افسرده و بی ده برده جو تیخوش یه چند رو تیخمه یاره نشه در نومه یه خوری 3 روز ده علایه 5-6 روز ده یعنی دست داشتیم نیاورش ها را و نظرم همیه نه یه دوی داشت من گموگی چه خوش دارم خوشم اومد خستم کرد من خبر دوار نارم دختر چند سالش کلاس 6 دی نه یه دوی پیدا چه؟ من 4 سال چه؟ نه کلاس 6 درست الان مخارج زندگیتونه میریتون هم خداتونه حتما نه میریه نخواستم فقط به تل خواستم بعد همه تی نوشیسته هم یه دوستان دوستیم و ساختمون چه ده اوما و زور به میشه شما هم به تل برداشتم فرار چه من گم میکردم به خاطر به تل خودی نخواستمش نه گوسنده نتوش هم خوش برداشت ده همه تی نخواست برداشت بعد اوما گی پشیمون و گنده خیر نارد یه دوست بار اوما یه خورده ازیت خوشو یه دو وسیله و سیمون من قول نچردیم الان بتنه با کنترلی حق داریم به اوشی برای چند رو تی خود بود در بیایش الان نومه در زده میرم ترسان بود یک کاریش کنی بلا سرش بود نه خب بلا سرش نیارده به اوشه حتما یه آسی دیدن این تا بسش هم یا خیلی ترس درش دارم چیز اعتنای وش نارم ولی اون فقط بعد از ظهرت بیکاری بود بعد ظهرت هم هوا چه گرمه مغازیت بسته که بخوام وسیله چیزی بیاردم باید بخشند نه خدا باش خود دست در نکنه خشم میشه همیچی بتونه درس هم دست در نکنه این من با شما خطونه درسته؟
های وسیله الان آقای فیلم مرداد که میچرچیم چی هیچی نباشم من دستش درده مخزن اوه های هم یه تانچه او بالا لوله چشی چنی همسایل چشم بالایی ها چشم بالا همون بیرو تایب منم تاسه هر دلیتی بیرو همون حالا بیا دو تا دفتر رو نسی دو تا مرادن بگه مثل در بیرو یه ساعتی سیت بنویسم وسیله شاید بیشتر می‌کنی چسب مشکل داره اونم حالا 23 همه چه درست کنم یه نه به صورت عدد مخلوط بنویسم تا اونم بدهدی عدد مخلوط محمد شیعه محمد چی معلوم تو بی پارسا پارسال منطقه دورابی درسته عدد مخلوط چه عددیه دونی هستن عدد مخلوط عددیه که صورت چسب از مخرجش بیشتر بود ما 23 از 20 بزرگتر نیسته درسته داخل 23 تا چند تا 20 تا داریم ها یکی داریم بنویس یک حالا جلوش یه خط چسب بنویس جلوش خط چسب خب مخرج چنده؟ 23 نه 20 سل مخرج کن مخرج چنده؟ 20 20 بنویس 20 نده مخرج زیر مخرج یک پاکون است تا پاکون است 20 خب حالا ایگون یه 20 تا 20 چند تا داخل چه او 23 تا خب صورت هم با بنویسیم چند؟ 3 آفر بنویس 3 نه صورتون یه مخرجه یه صورته بالای چسب یا بو صورت 3 آفر یعنی 1 سوم 1 سه بیستم با 23 بیستم باید دیگه مساویه یه صورت کسره یه دو صورت عدد مخلوطه فهمیسی؟ یعنی یک واحد داریم که کلا رنگ و عدد مخلوط خب حالا یه چیز دستی بنویسم یه نستی محل کن 25 ضرب داره 4 یه نستی محل کن بیا با قرمز بنویسی راحت تر بود 25 ضرب داره 4 25 شد 4 تا نه حلش کن به صورت مرحله حلش کن نه ده ضربه برو قشنگ بیا تیم بشین 4 5 تا خب 0 2 20 درسته ما میگیم 20 تا یکانش ایمونه دهگانش را بالا درسته 4 2 تا 8 با 2 تا 10 این سیم چند؟ 10 جواب شو بیچند؟ 3 درسته؟ یه چیده خود حل کن منم دنیانو یار جرفت یا نه 26 ضرب داره 3 با حلش کن با آبی حلش کن بنویسش رقم پایینی ضرب داره 6 تا آفرین دهگانش را بالا نه دهگان کوش دهگانشه آفرین پاچش کن ایرا بالا آفرین خب بعدش کو عدده؟ نه 3 6 تا 18 تا نوشتیم حالا 3 2 تا 3 2 تا 3 2 تا 6 تا با یه چی؟ با یکی 3 2 تا 6 تا با یه چی؟ 7 تا
ضربشو بیسن؟ 78. 78. به صورت فارسی بنویسش 78. آفرین. 70 د و 8. آفرین. خوب یاد رفت ها. احتمالا هم خود خوندی. خوندم یه خورده نه زیاد. حالا به این مشکی پیسی اومد هم میگه بود دانش مصابت. آموز اشای متاسفانه است این مشکلاتی که داره از درس خیلی عقب هست. یعنی استعدادش داره، خیلی هم استعداد داره، ولی به خاطر شرایط سختی که داره خیلی از درس عقب بیفته و به خاطر میونی ترین از طریق درس به جای برسه. خواب باشو کار کنیم آه. من بیکار نبودم که باشو کار کنم. درسته. شرایطم خوب نبود. مدرسه کامل رفتی؟ تا بیشتر هم من درس ریاضی مشکل دارم. حالا فارسی و املایتون خوبه. در باید چه باید بپرسم چه از سوم ابو فتن سوم بیر رفتی سی سارم نه؟ دسته داشتیم؟ تقسیم هم حسی. تقسیم چلنده حسه؟ حل نکردی؟ با تو بیمیسی ما حل نکردیم آقا مودا چی بس مناسبه حالا میستده تقسیم بره پنج کنه میسد تا چند تا آفرین. چطوری بود؟ هیچی نونه. نه یادش رفته. نه دسته کن ایتم یه طوردن بنویسیم میشه برعکسش کنیم. ما یه پنج نیستی؟ خب پنج زب داری چند ایبو صد. پنج چند تا ایبو صد تا؟ اصلا فکر کن یه دهی. پنج دوتا درسته؟ 5 تا 10 تا آفرین. حالا یه صفری هم اضافهش کن یا بو 20 تا درسته؟ 20. 5 تا 20 تا یا بو 100. پس داخل 100 تا چند تا 5 تا داریم؟ 20 تا. یه چین حساب کن 20 یه دونه درسته؟ یعنی 2 تا یعنی 3 تا 4 تا 5 تا 20 3 60 80 100. فهمیدی؟ ما یه کار ضرب در عدد بزرگی که
3 قسمت هست 5 قسمت نه؟ یعنی 3 قسمت هست 5 قسمت رنج و بویه ما یه شکلی داریم که 5 قسمت داریم واسه تاش رنج و بویه به اضافه حالا 2/5 یعنی شکل مو چند قسمت دوباره؟ 1 5 قسمت 1 2 3 4 5 قسمت چند قسمتش رنج و بیره؟ آفرین 2 تا قسمتش رنج و بی کلا ما چند قسمت مو رنج و بی بشمارشون همش هست خب 5 تا رنج و بی اصلا 5 قسمت هر ششمون 5 قسمت بی یعنی اگه یه تا نه برداریم بیاریم از زیرو درسته؟ یا بسن 5 5 یا یک شکل کامل فهمیدی؟ ها یعنی وقتی صورت و مخرج چی بوین مساوی با چنده؟ 1 جلویز خیلی مثلا از پایه خیلی عقب هسته اصلا زیاد میره مدرسه جریان و قد یه بعد بیچ میره مدرسه با زندگی در یه طوریه که باید هم مشق برمش هم درس نبین فقط پر زندگی نکنه هم مشق دمش هم باید در هفته چند بار بیان سیرش کنم تدریسش کنم که لاغت سی لا سارم و مشکل بر نخری دست در نکنه سه در نکنه سوا بکنی اوی که مشو کنی دانش آموزه پشت کو نسبت به اشعار این منطقه خیلی عقب از لحاظ درسی عقب هستیم اون خود این نکنی زخمی نکنیم و ساعت کن فعلا دوباره انجام درس بشه خیلی مشکل داریش پی ابرود چشه؟ با چه؟ خوبی؟ اون مثلا سیدی نه چه رو دارم؟ خوزه دفتر نقاشی نا؟ حالا بایم از روی سیدی کنیم شاوده تانه این چه رو دارم دفتر نقاشی نخواستیم بنویسیم چی شد؟ بیرون حالا دست آخر این مشق برمه چه بنویس ولی مشقات با همش بنویس و دفعه بعدیش اومد ننوشت بود یعنی بعد زوری زن دست در به نظام هیچی بلند نیست و نسبت به سنتا دانش آموز قبلیش دیرون بی یه ذره قبل تری ولی خود زبرانی بود یه چند با انشاءالله که اسمت چه بید؟ کوروش ها؟ کوروش کبیر یا بزرگ؟ کبیر کلمه عربی روی بزرگه اسم جو چنه؟ سامیار بیا همون بیار ریزنی اجا بیا سامیار بیا نه یه پاش بده همه جای رفت بیرو همون ریزنی اجا دست در نکنه بدش سویم خواهد بیا سویم خواهد پیش میره او سویم پاش بسید بیا پیش تاودارش بیرو الان ما داخل مغازه هسته نچه میتونم ما رفت دفتر نقاشی دارم یه چند تا مشق دمت خب این مشق سیمایی نویسی 10 تا ضرب 2 رقمی در 2 رقمی خب فهمیستی صحبی 10 تا ضرب نویسی 2 رقمی مثلیو 25 ضرب در 16 مثلیو 10 تا سینی نویسی و 10 تا کسر با شکل 10 تا هم کسری نویسی مثلا اونو چی گفتم سید شکلشو هم بچسیم خب اینو نه
بنویس مست دروزده یا مزیو دروز یا سروزده یا تیت نه نوشتی شما کتابه تدوری کتابه ساقت سوما کنه Yazı diyorum? Yaş. Yeni ya. Ne kadar? Bozdu. Ne bozdu? Yaş. همونم ریاضی تا اصلا تا کور دست داره ناره بیرون درس تو داره خب تقسیم من یار تو داره میمونه خب بله جدول ارزش مکانی ندونی؟ طوری نیست حالا می دوتا مبحثش رسید گفتم بنویسشون اگه یاشو جفتی بی دوتا مسئله جدید چیزی الگوها عددهای 4 رقمی چه هست رو ضرب و تقسیم و محیط مساوات و ضرب متفق حالا انشالله تا یه ماه ریاضی کامل یاد کنم عزیزم ببینید چلوی از لحاظ ریاضی از ضعیف است ولی فارسیش خوبه حالا اون بچه هم چه گفتی شوهرم بردش با یه آشنایی دارم هم اسمش اسماعیل داخل می پاسگاه سردش خدمت باشی گم تا صبح بیای از زیرو که زنم هستش بگو دست دهنه سه دهنه حالا چند تا هم مشتاب شه دست دهنه دو روز دیام فکر کنم پیشرفت چرده یا نه چرده حالا دو روزم هی وقتی مشقش بنویس با چیزی نازنی از اضافه شب یا نه دست دهنه اما در رفت زحمت کنم خدمت باشم گم تو بینم حالا باشه یواش خوش گذشتتون؟ ها؟ نشیدن آورد نه آورد به جامعه اینو بیشتر همین سب کن خب حالا
چادر شدن دوباره. نه اونم ویدیوش کار داشتم اون اقتصاد سوال شدن کارش نچرم دوباره. نه بیشتر کارش نچرم. نه سوی باید بدوزیمش. موری؟ کسی فوبیه؟ کسی فوبیه بکنه او هم حسه او حسه عباد برو داخل سالو منه اینه بینی ها نه خوصیزنه بیا تا بدوزیمش زشته هر شو اونه داریم موسی زشت میانی درنش آنه دونیم هم آنه تا این بدوز میشانی تش ایدی خیلی تا چند روز طولی چشی تا اون پایینه دون بدوز در روز اینه باید چسبی بیارم چسب مخصوص پارچه بیارم بدوزمش هرچه خواه میتر خواهی تایی میرو گوستی تا اون برم و کافه کار کنم بیام ایرو ای چسی اون خواست زیاد کنه ایرو ای چه شاورزی کنه ای جنده مال دروی کنه خب برن تایی اونو شما من هم دارم برن تایی شو تایی زنیم بزن از زیخون برسون باشه؟ او هم حسی او خدافز ابو بسته بی کافه رو بی ملاقات داییش سمین بستش زن بیزم به رستوران یه خورده غذا بیاره سیتون غذا چی خیلی؟ چی خیلی؟ بگو پیزا خیلی؟ ها؟ تو چی خیلی؟ پیزا خیلی؟ کوبیده و مرغی خیلی؟ الو سلام الو خوبی قربونت تشکر ساکرت ملو قربونت 2 تا پیتزا
با یه مرغی قاتل اومو دست دهنه کن عزیزم دونه خوب کنی این بالای مزاحم ماموریت او باشه دست دهنه خدا گدیم یار عزیزم یه خواهد طولی چش بلی یار ای الله باید بخوام بخش ما پرس کردیم یه بچه دیده خواستم نیم بچه رو معگم کردم خواستم نیم سگم چه والا این تا بسی نپیان چردمی حالا اگر نه چند سال شون نه اینو نمارم چند سال شون شده یه چیز 3 ساعت 5 ساعت ششم 8 ساعت پسن یا دختر نه پسر این تاشم حالا یه دختر همه پیار چردمی و انا وقتش فایر خب اون شاید هزی بود هم شاید مایا 2 سال یا 3 سال چش نه ما دو تا پسریم خب پس های گمه شرد ما خسی میرم معتادی خب هیچی چردم و سعدا زن چردم و سعدا میرم گر زندون بردن زندون خسی من میگه باخه تو من از سران اون راستی گندروی که خیلی انجشت مدیش یعنی پیش رو خانواده ما بیان ها پیش خانواده ما بی من خیلی اجازه شکایت مدیش نکردی؟ شکایت هم چرا که تا خبرت کنیم خیلی نه خبر نچرد نه لازم حالا ایدو تا انگ ما بیره؟ ایدو تا بس انگ ما بیان بیا من بوشو چه دیدم ده بودوشو ایدو پلاغ سن ده بوشان نرشه بنات دوشو اینا تا هم اوتای پیدا کردم و از هر روزن جوش پیدا کردم هلا تو من ایدل منم ای پیدا کردم اسم موزریه نه اسم وسیله اسم وسیله یه چیش امیری یه شان دانیاله امیر و دانیال عکسشون نمی‌بینی چه عکس از شان دارم تو امپراتور آقای امپراتور سشاس حالا اگه عکسشون نشون میدی شاید اعضای دیرمون شون ایده تا ها تا فعلا زای نیم خیلی خمای جشتم الان تا ای همسر پرشیردم دیده تا بچه تایتنه بسیم من نخشونی نه اینونا تا حالا نیمه ما خیلی زاد جشتمی هم منطقه پشکار رفتم همین الان تازه ارومم ولی تا بچه فعلا نیمه میگه اون خسیم دسته چی چرده؟ شاید احتمال داره بچی نجفتیم؟ نه ما حالا یه بچی نه سراغ دارم و بخیر با بچی رو کنن صحبت کنم حالا اجازت دیری خیلی انه صبرم سرش حالا شکایت کنی حتما اینو نه نیرم حتی هم مطمئن نیستین چه که ما بیم خب من مطمئن نیستم ما شکایت کن یه بچی رو بجه بچی با خواهرم رفتم خب آه هیچی هر چی زیریم هر چی هیچ گیر نه رفتنه را این داخل هونه هم جشتیم هم خوشو میریم نجانه بیان؟ نه خوشو اصلا هیچ نجانه بیریم پس هم من کار خوشونه ایسا مالا خود دست در نکنه نه. خب پا کار ناری؟ بس بله. هلا خبری یا چی باش، دیری باش. خبرم کن شما آقای اپراتور جان زنی تو باش دست در نکنه سلام. کار ناری؟ خدا خدا مثلا گناه اول دیما دیر اومد تمام برم سوان میام پیزایسی نیمه بسونم بیارم سی تو باشه؟ نه اومد از آن مترش خراب بود حواس آخه تو بودم